بقیه کجا؟ مامان و رافعه بابا رو بردن پیش دکتر. یعنی هیچکی خونه نیست؟ نه خیر، شاهزاده خانم هستن. ممنونم جمشید. برای چی؟ با این همه اتفاق تو بازم به دیدنمون میای. فکر میکردم بعد از ازدواج بهادر دیگه هیچ وقت اینجا نمیای. بهادر ازدواج کرده. واسه همین هر روز میخوام اینجا بیام. به چی فکر میکنی؟ بهادر که از این ازدواج خوشحاله. این بهادر زنزلیل کاملا از دست رفته. از ما هیچی نمیپرسه. امروز کولر آورده. بقیه ی خانواده از گرما بمیرن ولی خانوم از هوای خنک لذت ببره. خیلی بد. چرا این کارو کرد؟ تو نمیدونی. وقتی مامان ازش پرسید انکار کرد. گفت این کولر رو بابای گیتی فرستاده. انگار ما احمقیم. عزیزم این عشقی که میگن